جشن میگیرند و از همنشینی در کنار یکدیگر لذت میبرند. شب یلدا معمولاً 22 دسامبر یعنی آخرین شب آذر ماه ایرانی و شب اول زمستان است. ایرانیان به این شب چله هم میگویند. شب یلدا دارای آیین‌ها و رسوم متفاوتی است. یکی از این رسم‌های زیبا خواندن اشعار حافظ و یا خرگون شعر شب یلدا است که اغلب توسط بزرگترهای فامیل انجام می‌گیرد و جوانها از شنیدن این اشعار زیبا لذت می‌برند. از این رو آشنایی با اشعار شب یلدا برای همه افراد جذاب و خواندنی است. دوستانم شعر زیبا در این باره برایتان می‌خوانند. شب یلدا همیشه جاودانی است، زمستان را بهار زندگانی است. شب یلدا شب فاروقیان است، نشان از سنت ایرانیان است. شب یلدا با وصف بی مثالش، خداوند و مخواه هرگز زوالش. بله تشریف بفرمایید، بسیار عالی. شب یلدا فراتر از همه شب نبینم هیچ کس افتاده هر تب. شب یلدا ز حزن و اما مبرز به بساط شادمانی ها مخیاس. شب یلدا بیا روشن روان شا، به نزد شاعران هم زبان شا. شب یلدا شب سال است ای دل، مرا در انجامن دل است محمل. شب یلدا بلند است و یگانه، نمیگیرد دلم هرگز بهانه. شب یلدا کناری دوستان باش، برای ما گلی از بوستان باش. شب یلدا و وصف بی مثالش، شب یلدا شب یلدا و آجیل و ترانه، بساط میوه ها در کنج خانه. شب یلدا انار و هندوانه، غذا سبزی پلو ماهی بهانه. بلدیس بسیار عالی، بسیار عالی. یلداتون مبارک باد. У вас тоже какие программы есть? آهنگ بذارم؟ Хорошо, и жду. همراهی کنید. شب اول زمستون توی خونه بار مهمونو، با تمام سردی این شب، بار گرمی کلامونو، صحبت از گذشته هامونو، از همه خاطره هامونو، آسمون میزنه نم روی شیشه برف بارونو. شب یلدامو کل آرزوهامو، زیبایی دنیامو تقسیم میکنم با تو. آرامش این سالو به جسبی این ها